मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे تو منو فریب میدی و بعد به من میگه اشتباه میکنم. تو چی گفتی؟ فریب؟ آره فریب. تو منو فریب دادی. اما یادت باشه من هیچ وقت نمیبخشمت، هیچ وقت. یعنی چی؟ علی در مورد من چی فکر میکنه؟ من اونو فریب دادم؟ من چطور بهش بفهمونم که حتی راجع به فریب دادنش فکرم نمیتونم بکنم؟ و داداش اون چرا هر بار بهم زنگ میزنه؟ بیا بشین. کاری داشتی؟ نه. چی شده؟ ناراحت به نظر میرسی. چیزی نیست. آها من اینجوری فکر کردم. حسنا تو پول پیشت هست؟ پیش من پول؟ آره یه کاری کن تو از علی بخوا. اون به جواب رد نمیده. چرا خودت از علی پول نمیخوای؟ من میدونم علی هیچ وقت حرفمو قبول نمیکنه. به چقدر پول احتیاج داری؟ تقریبا 500,000. 500,000؟ این همه پولو میخوای چی کار؟ اگه میتونستم بگم خودم از علی میخواستم. چرا واضح نمیگی؟ که تو هم نمیخوای کمکم کنی؟ باشه ناراحت نشو، من با علی حرف میزنم. واقعا خیلی ممنونم حسنا، ممنونم. حالا چجوری بهش بگم؟ الو حسنا داداش چرا انقدر بهم زنگ میزنی؟ من باید فوراً تو رو ببینم. اما من نمیتونم شما رو ببینم. چرا نمیتونی منو ببینی؟ دلیلش رو نمیتونم بهتون بگم. ببین حسنا من باید حرف مهمی رو بهت بگم، فهمیدی؟ مسئله مرگ و زندگی منه. مگه چه حرفیه؟
ببینین تا جایی که حرف مینا باشه من در موردش هیچی نمیتونم بهتون بگم. تو حداقل یه بار بیا ببین، مخالفت نکن دیگه. من مثل داداشتم، یه کار مهمی دارم که باید ببینمت. کجا باید بیام داداش؟ آخه داداش چی میخواد بهم بگه؟ مگه چه حرف مهمیه؟ و علی از اولش هم رفتارش با هم خوب نیست. من چی بهش بگم؟ حالا چی کار کنم؟ مامان هیچ جوره راضی نیست حرفمو بشنوه. اگه ویکی اون عکس‌ها رو تو اینترنت پخش کرد پس من چی کار کنم؟ آره، با فروش اینا میتونم اون پولو جور کنم. معذرت میخوام مامان. تو اینجا چی کار میکنی؟ براتون آب میوه آوردم. چرا؟ اگه خدمتکارای خونه مردن؟ نه ولی خودتون مرخصشون کردین. خیلی خوب، حالا هرچی. برو از اینجا، نیاز نیست انقدر حرف بزنی. من از خوابم بیدار کردی. حالا برو دیگه، چرا به من داری نگاه میکنی؟ کجا بودی؟ چرا مگه منتظرم بودی؟ سوالی که پرسیدم و جواب بده. کجا بودی؟ راستش رفته بودم تهیه کننده رو ببینم. خودتون بهم گفته بودین. خب چی گفت؟ شما نمیدونین اون با شنیدن اسمتون چقدر خوشحال شد. انقدر خوشحال شد منم جلوش تا تونستم ازتون تعریف کردم. منظورم اینه که بهش گفتم که چقدر به اصولتون پایبندین و از این حرفا. چک و نقد کردی؟ آره. خب پولو بده. میگم پولو بده. این که 15,000 تاش کمه. راستش با تهیه کننده رفتم غذا خوردم. از اونجایی که شوهر شمام خواستم آبروتون رو نبرم، واسه همین یه خورده ولخرجی کردم. آقای بیلو، از این به بعد اگه بی اجازه من 1 روپیه هم خرج کردی من خودتو پول میکنم. فهمیدی؟ آره فهمیدم تمنا جون، اما ناراحت نشین دیگه. برای به دست آوردن بعضی چیزا باید یه چیزایی رو از دست داد. همش به خاطر شما بود دیگه. شما میدونین اون فیلم بزرگی قراره بسازه؟
خیلی خوب، میخوام تهیه کنندت رو ببینم. ها؟ میخوام ببینمش. میتونی قرار بذاری؟ من ببینم که این تهیه کنندت کیه. عالیه، واسه فردا قرار بذار. میخوام هرچی زودتر این فیلم رو شروع کنم. کی بهش گفته تو این خونه بمونه؟ اون آزادی. از نظر من اون هر وقت بخواد میتونه از این خونه بره. من از یادآوری این ازدواج‌های اجباری خسته شدم. داری جایی میری؟ آره، پیش دوستم میرم. این وقت شب؟ آره، شام دعوتم. باشه، به عمه گفتی؟ نه حسنا، تو بهش بگو، من زود برمیگردم. باشه فعلا. کجا؟ اون تمنا رو از زندگی تو بیرون کرد تا بتونه باهات ازدواج کنه. خدای من، این دختره چقدر زرنگه. چه نقشه بزرگ و بی نقصی رو ریخته بود. من که دلم برای اون تمنای بیچاره واقعا میسوزه. اون بیچاره چه شرایط بدی رو تحمل کرد. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. تمنا جون، تا کی اینجوری میخوایم پیش برین؟ چی تا که اینجوری پیش میره؟ میخوای چی بگی؟ رابطه ما جلوی مردم، ما زن و شوهریم. و این رابطه جلوی مردم همینجوری بمونه برای تو بهتره. فهمیدی؟ اما حرفم هنوز تموم نشده. من با تو ازدواج نه، بلکه قرارداد بستم که بابتش تو پول گیرت میاد. واسه همین دهنتو بسته نگه دار. آره من فهمیدم، اما حق ندارم حتی تو اتاقتون بخوابم؟ خب تو فیلم ها که اینجوری نشون میدن، وقتی زن و شوهر ازدواج سوری کردن بازم توی اتاق هستن، روی تخت میخوابن، روی مبل میشینن. شما اگه اجازه بدین حتی رو مبل میخوابم. بیلو، این فیلم نیست و تو شوهر من نیستی. اما عقد که کردیم مگه نه؟ اون تیکه کاغذ برای تو اهمیت داره، نه واسه من. و اگه دوباره این حرف رو تکرار کنی، من فرداش برگه طلاق رو امضا میکنم و تو رو از اینجا میندازم بیرون. فهمیدی؟
دختر یه بیشعور عوضی من از خونه میندازه بیرون. بیشعور. میخواد واسه من شوهر شه. عزیز دلم، این همه عصبانیت؟ بفرما بشین 2 کلمه حرف عاشقانه بزن. بعدشم اینو بگم که عصبانیت اصلا بهت نمیاد. خفه شو. من اینجا نیومدم چرت و پرتاتو بشنوم. عکسامو بهم برگردون. ای بابا چه شده؟ قبلنا که از این چرت و پرتا خوشت میومد. ببین ویکی، تو بهم گفتی برام پول بیار، منم آوردم. حالا آتم باشه عکسامو بهم بده، وگرنه تو به اون پسر دایید میگی؟ کاش از اول میدونستم اینقدر عوضی هستی. الان مجبور نمیشدم این روزا رو ببینم. ویکی عوضی، ویکی پست، هر چی که هست. اما الان دیگه پشیمونیت فایده نداره، چون که حالا کاملا به دامم افتادی. بس ویکی، آخه تو اصلا چی میخوای؟ ثروت تو رو. تو نمیتونی اینجوری تهدیدم کنی. تو به این میگی تهدید کردن؟ این که قیمت یه گوشه از محبتهای منه که هر بار مجبوری جبرانش کنی. تو داری چی کار میکنی علی؟ تو الان با حسنا ازدواج کردی، حالا اون دیگه همسر توه. نه من این ازدواج قبول ندارم. به علاوه حسنا هم منو فریب داده هم تمنا رو. الو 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 شما الو علی به هم زنگ زد، اما چرا؟ الان چرا علی؟ मेरी तू ही सहारा मौला मौला मेरी, हाँ मेरी तू ही किनारा मौला मौला मेरी, हाँ मेरी तू ही مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. الو علی کجایی؟ تو چرا بهم زنگ زدی؟
خب دیر کردی. برای این زنگ زدم که ببینم کجایی. من چند بار باید بهت بگم که دیگه مزاحم من نشو. و میخوای بدونی که چرا خونه نیومدم؟ پس بشنو. من نمیخوام قیافه تو رو ببینم، فهمیدی؟ راضی شدی؟ یا چیز دیگه ای میخوای بشنوی؟ من دیگه نمیخوام تو رو ببینم، فهمیدی؟ من دیگه نمیخوام تو رو ببینم. لطفا منو به حال خودم بذار، التماست میکنم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. किसी के प्यार का यूं ना हो बंटवारा, मौला मौला मेरे, हाँ मेरे तू ही सहारा, मौला मौला मेरे, हाँ मेरे तू ही किनारा, मौला मौला मेरे, हाँ मेरे तू ही सहारा, मौला मौला मेरे। اونقدر پولی رو که میخواستی رو برات آوردم. حالا دیگه نمیخوام قیافه نحس تو رو ببینم. معذرت میخوام جون دلم، این قیافه رو مجبوری که ببینی. مزخرفاتتو تمام کن. باشه، مزخرفاتمو تموم میکنم. این 500,000 کامله. عکسامو رد کن بیاد. اون عکسا رو الان بهت نمیدم. منظورت چیه؟ منظورم اینه که عکسایی به اون قیمتی رو با این پول کم میخوای پس بگیریشون؟ این تازه قصه اولشه. تو داری چی میگی؟ مگه کجای حرفم اینقدر تعجب داشت؟ خودت فکر کن، دختری یه خانواده پولدار، عکسای به این خوشگلی، اینقدر ارزون بفروشمش؟ کافیه، نمیذارم روی من دست بلند کنی. و اگه یه وقت خواستی بر علیه هم کاری بکنی، پس مسئولیت اتفاقای بعدش پای خودته. من اینجوری ولت نمی کنم. خب من دقیقا همینو میخوام که تو منو ولم نکنی. در ضمن این قصه اوله، واسه یه قصه بعدی بهت زنگ میزنم، پولو حاضرش کن. اما ویکی، من دیگه نمیتونم پولی بهت بدم. چرا دختر؟ مگه اون پسر داییت کجاست؟ اون که ادعای ثروتمند بودنو داره. نکنه همه پولای اون تمنا بالا کشیده و فرار کرده. فقط خفه شو. باشه، خفه میشم. و یادت باشه من علاقه ای ندارم که این قیافتو ببینم. هر وقت که همه پولی رو که میخوام برام آوردی، اون وقت دهنمو بسته نگه میدارم. ویکی، راستی چیزی میخوری؟
نباید این آب میوه رو بخورم. نکنه حسنا توش چیزی ریخته باشه. یعنی چی؟ خدای من، همینجا گذاشته بودم. دستبندم کجا رفت؟ انگشترم. حسنا، همین دزدیت مونده بود. تو چی فکر کردی؟ که دزدی میکنی و فرار میکنی؟ آره؟ این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدم یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. اومدی؟ من میرم برات غذا بیارم. من چیزی نمیخوام. علی چت شده؟ مگه من چی کار کردم که انقدر ازم عصبانی هستی؟ اگه انقدر نگرانی بس خودت فکر کن که چی کار کردی. عمه، شما هنوز بیدارین؟ بگو کجا گذاشتیش؟ عمه دارین چی کار میکنی؟ از این زنت بپرس. فقط همین یه کار مونده بود که انجام بدی. عمه لطفاً ولش کنین. مگه اون چی کار کرده؟ این خانم زیورالات منو دزدیده. عمه حتما براتون سوء تفاهم شده. این چطور ممکنه؟ سوء تفاهم شده آره. چرا واضح نمیگی که دروغ میگم بهتون؟ عمه من از قبلم خیلی حالم خوب نیست. فکر نکنم دلیل این حالت من باشم. دست این زن تو بگیر و از خونه بندازش بیرون. تمام پریشونی‌ها تموم میشه. عمه من هیچیتون رو ندزدیدم. من زیورالاتتون رو ندزدیدم. آها، پس تو این خونه جن یا روح اومده و گرفته برده. من خودم یادم دستبند و انگشتر الماسم و بغل تختم گذاشته بودم. یالا بگو اونا رو کجا قایم کردی؟ علی من قسم میخورم که چیزی رو ندزدیدم. تو اومده بودی تو اتاقم وقتی من خواب بودم، مگه نه؟ اومده بودی؟ آره اومده بودم، اما براتون آب میوه آوردم. دیدی دیگه؟ هر چقدر میخوای بهونه بیار. من نمیذارم تو چیزی رو از این خونه بدزدی. باید همشو برگردونی، همشو. اینجا چه خبره؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. تو از کجا داری میای؟ من ازتون سوال پرسیدم. اینجا چه خبره؟ از زن پسر دایید بپرس که جواهراتمو دزدیده. عمه لطفاً من جواهرات گرونتر از اونا براتون میخرم باشه؟ نه خیر علی، من جواهرات خودمو میخوام. من این دختر رو به آسونی ول نمی کنم. من خودشو اتاقشو باید بگردم. مامان علی داره میگه که براتون زیورالات جدید میخره، پس مشکل تو ساکت باشنی. امروز این جواهرات رو دزدیده، فردا یه چیز دیگر رو میدزده. من زیورالاتتون رو ندزدیدم. حسنا لطفاً آرومتر. اگه تو دزدی نکردی پس گشتن اتاقت چه مشکلی داره؟ دقیقاً همینو میگم. بریم.
من امروز خودم اتاق تو میگردم. یالا بریم. همه و اگه دوباره این حرف رو تکرار کنی من فرداش برگه طلاق امضا میکنم و تو رو از اینجا میندازم بیرون. من میخوام این تهیه کننده رو ببینم. میخوام هرچه زودتر این فیلم رو شروع کنم. خودشو چی فرض کرده؟ واسه بیلو مگه دختر کمه؟ وقتی همه اینا مال من بشه از موهاش میگیرم و از خونه میندازمش بیرون. تو هنوز بیلو رو نشناختی. الو حبیب چطوری؟ خوبم. در ضمن ممنونم که اون روز تو رستوران خیلی خوبی منو مهمون کردی. ای بابا از اینجور رستوران حالا زیاد میری. فقط این کاری که میگم و انجام بده. بگو. تو فردا باید بیای خونه ما. خونه ای تو؟ آره و نباید هیچ اشتباهی بکنی. من با همسرم آشنات میکنم. با تمنا خانم؟ آره واسه این کار بهت پولم میدم. تو به حبیب به خاطر آشنایی با همسرت پول میدی؟ آره؟ احمق نباید به اسم حبیب بیای که باید به عنوان تهیه کننده بیای. مگه بهت نگفته بودم؟ نه خیلی داداش نمیتونم. اگه اشتباهی ازم سر زد چی؟ چرا اشتباه کنی؟ تو یادت نیست تو تئاترای مدرسه همش نقش بازی میکردی و مردم چقدر از دیدنت خوشحال میشدن؟ تو دیوونه ای. اون تئاتر مدرسه بود. الان این واقعیته. همسرت خودش حرفه‌ایه. اگه یه وقت شک کرد چی؟ اون وقت چی کار کنی؟ تو نگران این نباش. در ضمن به وقتش با یه دروغ همه چی رو درست میکنیم. الان تمنا جون به این فیلم احتیاج داره و اون نیاز رو تو برآورده میکنی. داداش من قبول میکنم. باشه پولش از کجا میخوای بیاری؟ تو دیوونه ای. پولو ما نمیدیم که اون بهمون میده. چی داری میگی پسر؟ ببین هر چی من بهت میگم همون کارو بکن. حالا حرفامو با دقت گوش کن. بگو کجا قایمشون کردی؟ لطفا اینجوری نکنی. منو از چشم خودم نندازی. این حرفات کارساز نیست. واضح بهم بگو کجا قایمشون کردی. من واقعا نمیدونم. من به زیورالات تو دست نزدم. من خودم همه جا رو میگردم. فکر کردی نمیتونم ها؟ علی حداقل تو بهم اعتماد کن. منم چی کاری نکردم. لطفا. مامان شما چرا به حسنا شک میکنین؟ ممکنه که اونا رو یه خدمتکار برداشته باشه. نه ممکن نیست دنی، چون همه ی خدمتکارای این خونه رو من میشناسم. فقط این دختری که نه خونواده‌اش معلومه نه کس و کارش، هیچ کس. عمه کافیه. من علیه خانوادم یک کلمه هم نمیتونم بشنوم. حداقل خانواده من اینو بهم یاد دادن که کسی عزیزاشو نباید فریب بده. چطور جرأت میکنی اینجوری حرف بزنی؟ کافیه. من برخلاف همه یک کلمه هم نمیخوام بشنوم. چرا نمیشنوی ها؟ چرا نمیخوای بشنوی؟ من تو این خونه هیچ ارزشی ندارم. درسته اسمی ولی حداقل باهات ازدواج کردم. زنتم، آبروتم. و تو نمیبینی که این زن چطور به تهمت میزنه؟ کار خیلی خوبی کردی علی. آفرین، این لیاقتش همین بود. من الان به پلیس زنگ میزنم و اون خودش همه یه جواهراتمو پیدا میکنه. بسه، تمومش کن. چرا بس کنم؟ این دزدی کرده و باید بگه که کجا قایمش کرده. و اگر نباشه من پلیس رو صدا میزنم، اون خودش قضیه رو پیگیری میکنه. حسنا زیورالاتتون رو نبرده. زیورالات شما رو من بردم.
یعنی چی این حرف؟ الان تو به خاطر اون دختر داری دروغ میگی؟ علی باور کن که واسه نجات حسنا داره دروغ میگه. مسئله همینه. مامان چه نیازی دارم دروغ بگم؟ ببینم من میتونم بپرسم چرا این کار کردی؟ دیدی به خاطر این کارت الان تو خونه چه قشقرقی به پا شد؟ میتونی بگی چرا این کار کردی؟ آره میدونم، اما من باید چی کار میکردم؟ من از مامان پول خواسته بودم اما مامان بهم پول نداد. من مجبور شدم این کارو بکنم. منظورت چیه انی؟ یعنی اگه من مطابق میلت بهت پول ندم تو باید وسایل خونه رو بدزدی ببری بفروشی؟ آره؟ معذرت میخوام، میدونم اشتباه کردم، اما من بدون این دیگه هیچ راه حلی نداشتم. میتونم بپرسم برای چی مجبور بودی که این کارو بکنی؟ من نمیتونم هر حرفی رو بهتون بگم. این چه کاری یعنی؟ اشتباه کردی عوض اینکه شرمنده باشی داری اینجوری رفتار میکنی؟ یعنی بهمون بگو تو چرا اون جواهراتو فروختی؟ मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.